مصیبت چه مصیبتیه؟ مصیبت مصیبتیست که یک جمله امیرالمؤمنین داره، اون جمله بعد فکر کنید. گفت السلام علیک یا رسول الله انی و ان ابنتک النازلة بجوارک و السریعة اللحاق بک. بعد جمله ای که بیتاب میکنه آدم رو اینه: یا رسول الله فهفه السؤال واستخبرها الحال. معنی این جمله اینه: یا رسول الله زهرا اون چه دید به من نگفت. اما فهفه تو سوال پیشش کن، استخبرها الحال. آیا بند انگشتت شکسته یا نه؟ اگر استخوان دستت بشکنه آیا چه حال داری؟ حالا شما فکر کنید اگر پهلو شکسته نود و 95 روز چجور نفس کشیده؟